لیستراس از نخست وزیری انگلیس استعفا داد. لیستراس روز پنجشنبه در پی افزایش فشارها برای کنارگیری از قدرت اعلام کرد که از مقام نخست وزیری کنار می رود. تراس ظهر پنجشنبه با ایراد سخنرانی مقابل دفتر نخست وزیری از تصمیم خود در این زمینه خبر داد و به این ترتیب در صدر فهرست کوتاه‌ترین عمر یک نخست وزیر انگلیس قرار گرفت. تراس در واقع دومین نخست وزیر انگلیس در طول یک سال اخیر است که از مقام خود کناره‌گیری می‌کند. تراس اعتراف کرد زمانی سکان دولت را به دست گرفت که کشور با مشکلات اقتصادی بزرگی مواجه است. وی عنوان کرد که با دستور کار اصلاح امور اقتصادی مسئولیت دولت را پذیرفت، اما اکنون به این نتیجه رسیده که قادر به انجام این مأموریت نیست. تراس گفت که بر همین اساس با چارلز پادشاه انگلیس صحبت کرده تا استعفای خود را ارائه دهد. به گفته وی انتخابات برای تعیین رهبر جدید حزب محافظه‌کار و نخست وزیر آتی انگلیس تا هفته آینده تکمیل و برگزار خواهد شد. تراس گفت تا زمان انتخاب جانشین نخست وزیر باقی خواهد ماند. تراس پس از استعفای بوریس جانسون از قدرت موفق شد تا در انتخابات درونی حزب محافظه‌کار پیروز و 5 سپتامبر گذشته به عنوان نخست وزیر جدید انگلیس انتخاب شود. با کنارگیری او از قدرت، روند انتخاب جانشین وی زیر نظر فراکسیون حزب محافظه‌کار موسوم به کمیته 1922 برگزار خواهد شد. رئیس جمهور اوکراین: به ایران اعتماد ندارم. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین در مصاحبه با یک شبکه کانادایی ضمن تکرار ادعاها درباره فروش پهپادها به روسیه اظهارات تندی علیه ایران مطرح کرد. شبکه سی تی وی نیوز کانادا مصاحبه‌ای با ولادیمیر زلنسکی ترتیب داد و نظر او را درباره ادعاهای اخیر اوکراینی‌ها و حامیان غربی این کشور علیه ایران جویا شد. خبرنگار این رسانه کانادایی از زلنسکی سوال کرد که این هفته صحنه‌های وحشتناکی از حمله پهپادهای کامیکازه به کیف را شاهد بودیم. چگونه می توانید در برابر چنین سلاح خائنانه‌ای مانند این از اوکراین دفاع کنید و آیا می توانید تایید کنید که ایرانی‌ها در کریمه هستند و به روس‌ها نحوه استفاده از این سلاح‌ها را آموزش می دهند؟ رئیس جمهور اوکراینی ها در ابتدای مصاحبه با این رسانه کانادایی از حمایت های همه جانبه کانادا از اوکراین در جریان جنگ اخیر قدردانی کرد و در ادامه به اتهام زنی های تند علیه ایران روی آورد. ولادیمیر زلنسکی با بیان اینکه هیچ اعتمادی به مقامات ایران ندارد مدعی شد ما باید از خودمان دفاع کنیم، اول از همه در برابر دروغ هایی که توسط برخی افراد پخش شده است. رئیس جمهور اوکراین در ادامه ادعاهای غربی ها درباره فروش پهپادهای ایران به روسیه را تکرار کرد و مدعی شد اطلاعات زیادی از سوی شرکایمان وجود دارد. آنها به ما اطلاعات می‌دهند و ما می‌دانستیم که ایران در حال تجارت با روسیه در رابطه با پهپادهای شاهد، موشک و دیگر تجهیزات است. وی ادعا کرد ایران به طور علنی همه اینها را انکار کرد و گفته که ما هیچ چیزی نفروخته ایم. اما ما صدها حمله از این دست در اوکراین را شاهد هستیم. ادعای آمریکا: شواهد فراوانی داریم که نشان می‌دهند پهپادهای ایرانی برای حمله به غیر نظامیان اوکراینی مورد استفاده قرار می‌گیرند. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا در پی نشست غیرعلنی شورای امنیت سازمان ملل درباره ادعای ارسال پهپادهای ایرانی به روسیه برای بکارگیری در جنگ اوکراین ادعا کرد متعهدیم با متحدان و شرکای خود برای جلوگیری از انتقال تسلیحات خطرناک به روسیه همکاری کنیم. نت پرایس سخنگوی وزارت امور خارجه آمریکا در بیانیه‌ای اعلام کرد آمریکا روز چهارشنبه به وقت محلی در نشست غیرعلنی شورای امنیت سازمان ملل متحد به همراه انگلیس و فرانسه موضوع ادعای ارسال پهپادهای ایران به روسیه را مطرح و اعضای شورا از دبیرخانه سازمان ملل گزارش‌های کارشناسی مبنی بر انتقال این سلاح‌های خطرناک را دریافت کردند. ما نگرانی شدید خود را در مورد خرید این پهپادها توسط روسیه از ایران و نقض قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل متحد ابراز کردیم. سخنگوی وزارت امور خارجه آمریکا ادامه داد آمریکا در ماه جولای هشدار داده بود که ایران قصد دارد پهپادهایی را به روسیه منتقل کند تا از آنها در جنگ روسیه علیه اوکراین استفاده شود. وی ادعا کرد اکنون شواهد فراوانی داریم که نشان می‌دهد این پهپادها برای حمله به غیر نظامیان اوکراینی و زیرساخت‌های غیر نظامی حیاتی مورد استفاده قرار می‌گیرد. پرایس ایران را متهم به دروغگویی کرد و مدعی شد از آنجا که ایران همچنان به انکار انتقال سلاح به روسیه برای استفاده در اوکراین ادامه می‌دهد، متحد هستیم که با متحدان و شرکای خود برای جلوگیری از انتقال تسلیحات خطرناک به روسیه همکاری کنیم. سخنگوی وزارت امور خارجه آمریکا که خود تاکنون حدود 18 میلیارد دلار تجهیزات نظامی به اوکراین ارسال کرده است، تهدید کرد واشنگتن در استفاده از تحریم‌ها و سایر ابزارهای مناسب برای عاملان انتقال پهپادها به روسیه تردید نخواهد کرد. وی در عین حال اعتراف کرد به افزایش کمک‌های امنیتی بی‌سابقه به اوکراین از جمله قابلیت‌های دفاع هوایی ادامه خواهد داد تا اوکراین بتواند از خود دفاع کند.
ناتو ایران از روسیه حمایت نکند. دبیر کل ناتو گفت این ائتلاف از همه کشورها از جمله ایران می‌خواهد از جنگ روسیه حمایت نکند. ینس استولتنبرگ دبیر کل ناتو پنجشنبه 20 اکتبر مدعی شد همه نشانه‌ها حاکی از آن است که ایران پهپادهای روسیه را تامین می‌کند. وی در ادامه این ادعا افزود این ائتلاف به دقت آنچه ایران انجام می‌دهد را زیر نظر دارد و همچنین از همه کشورها از جمله ایران می‌خواهد از جنگ غیرقانونی روسیه علیه اوکراین حمایت نکند. پرهزینه ترین جنگنده آمریکا در پایگاه هوایی یوتا سقوط کرد. در حالی که چند ماه قبل زمینگیر شدن جنگنده های نسل پنجم آمریکا به دلیل کمبود قطعات یدکی موتور خبرساز شده بود، یک جنگنده F-35 در ایالت یوتا سقوط کرد. منابع رسانه‌ای در آمریکا گزارش دادند یک فروند جنگنده F-35 ساعت 18:15 دقیقه به وقت محلی در ایالت یوتا در پایگاه هوایی هیل این کشور دچار سانحه شد. به گزارش شبکه CNN مقام‌های آمریکایی اعلام کردند که خلبان این جنگنده توانست قبل از برخورد F-35 به زمین ایجکت کند و نیروهای امدادی او را برای بررسی وضعیت جسمانی به بیمارستان منتقل کردند. ممنون که تا پایان با ما همراه بودید. جهت آگاهی از مهمترین رویدادهای ایران و جهان، کانال ما رو در زیر همین ویدیو سابسکرایب و زنگوله اون رو فعال کنید. وقتتون خوش و خدا نگهدار.